درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت ذوق لخت قسمت 101 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. بعد از اینکه حرفای لئو تموم میشه، ایشیل شروع میکنه به خندیدن و میگه ببخشید، واقعاً اعصابم خورد شد. نورسما میگه به چی میخندی؟ خجالتم سرت نمیشه؟ ایشیل میگه اگر یکی باید تو این خونه خجالت بکشه اون من نیستم، تویی. عبدالله خان، دخترت به این مرد پول داده که بهم تهمت بزنه. برات متاسفم نورسما، دلم برات میسوزه. فلشبک میخوره به روز قبل که ایشیل به کرای گفته بود که لئو رو زیر نظر بگیر، شاید نورسما بخواد بره به دیدنش. عکس نورسما و لئو رو در حال رد و بدل کردن پول نشون همه میده و به نورسما میگه اصلا برازنده تو نبود به این کارا دست بزنی، کاشکی هم درست انجامش میدادی ولی گند زدی. فراز به نورسما میگه تو به این مرد پول دادی که تهمت بزنه؟ فلشبک میخوره به گذشته. نورسما رفته بوده دیدن لئو، خودشو معرفی کرده بوده و گفته بوده میدونم ایشیل برای پول پدرم ازدواج کرده ولی من به اثبات نیاز دارم. تو ایشیلو خوب میشناسی، باید چهره واقعیش رو به بابای من نشون بدی. لئو بهش گفته بوده مگه در مورد کارهای گذشته میتونه مؤاخذش کنه. نورسما گفته بوده به نظر من همه در مورد گذشته خودشونم مسئولن. لئو رضایت داده بوده که با گرفتن پول این کارو انجام بده. نورسما رفته بوده براش پول آورده بوده و کرای هم ازشون عکس گرفته بوده. عبدالله خان، نیلای، دعا بهش میگن تو واقعا این کارو کردی؟ نورسما میگه معلومه که بهش پول دادم، اما برای اینکه واقعیت رو بگه، چون ازم پول خواست. لئو خودت بگو دیگه. لئو میگه من فقط کاری که ازم خواسته شده بوده رو انجام دادم. اگر میخواین پولتون رو پس بدم. فاتح بیرونش میکنه. ایشیل میگه من پیش بینی میکردم که این کارو انجام بده. به خاطر همینم آدم گذاشتم. عبدالله خان میگه نورسما اگر زندگی منو خراب کنی چی گیرت میاد دخترم؟ با مردای غریبه قرار میذاری، بهشون پول میدی، دیگه نمیشناسمت، تو کی هستی؟ نورسما میگه بابا تو کی هستی؟ من تو رو نمیشناسم. چشمات کور شده، هیچی رو نمیبینی. عبدالله خان میگه دیگه تموم شد. وسایلتون رو جمع کنین و برین خونتون. نورسما میگه تو داری منو از خونه بیرون میکنی؟ عبدالله خان میگه من تو این خونه آرامش میخوام. مشخصه که تو نمیذاری آرامش داشته باشیم. نورسما میگه من هیچ جا نمیرم. این خونه مادر خدا بیامرزمه. خیلی دنبال آرامش میگردی، دست زن بی آبروت رو بگیر و تو برو. فراز به زور نورسما رو میبره بالا. مصطفی اعصابش به هم میریزه و قهقهه‌های هیستریک میزنه. عبدالله خان داد و بیداد میکنه و با ایشیل میرن بالا. عمر به آذرخش و سلماز خانم میگه من خیلی فکر کردم و سبک سنگین کردم. بهتره که زودتر عقد کنیم. رفتم برای فردا وقت عقد گرفتم. یه عقد خصوصی میکنیم و تو هم که دیگه زن من هستی. سلماز خانم خیلی خوشحال میشه و آذرخش هم موافقت میکنه. عمر میگه یه سورپرایزی دارم برای فردا. مهدی خان میاد دنبال آذرخش و من و دعا هم میام دنبال سلماز خانم. فراز تو اتاقشون به نورسما میگه منم مثل بابا تو رو نمیشناسم. زن من کجا رفته؟ چی کار کردی باهاش؟ نورسما میگه تو رو خدا به من گیر نده. من دارم تنهایی توی چند تا جبهه میجنگم. فراز میگه نجنگ، ول کن دیگه، از این جبهه ها بیا بیرون، برگرد پیش خودمون. برای این حرفی که میزنم معذرت میخوام، اما تو تنها آدمی نیستی که مادرشو از دست داده. نورسما میگه میدونم این قضیه رو، ولی وقتی مامانم رفت با من قهر بود. من به خاطر مامانم دارم میجنگم. نمیتونم نفس بکشم، نمیتونم آروم بگیرم. از فراز میخواد که تنهاش بذاره و به مادرش قول میده که تا زمانی که منو ببخشی اینجا میمونم. دعا به فاتح میگه آخه این چه کاریه که نورسما کرده؟ گذشته هر کسی به خودش مربوطه. این درسته که بری هم جنس خودتو بخوای بزنی؟ فاتح یکی باید بهش بگه این حرفا رو. فکر میکنه که باید همه ما رو مدیریت کنه. فاتح میگه منم اینا رو میدونم. اون آبجیمه دیگه. تو نگران نباش. ما زندگی خودمون رو میکنیم. منم میرم باهاش صحبت میکنم. فاتح وقتی میاد از اتاقشون بیرون ایشیل رو میبینه و ایشیلم بهش میگه به خدا دوست ندارم هر شب به خاطر من اینجا دعوا باشه. امیدوارم یه روزی بدونی که من هیولا نیستم. فاتح میره توی اتاق نورسما و میگه دیدم فراز رفته بود بیرون، گفتم بیام صحبت کنیم. کارای امروزت اصلاً درست نبود. نورسما میگه اون زن اومده جای مادرمونو گرفته، تمام وسایلش رو ریخته بیرون.
روی خوشی که بابام سالها به مادرمون نشون نداده رو داره به اون نشون میده. فاتح میگه اون زن هیچ آسیبی به ما نمیرسونه. اگر بخواد همچین کاری بکنه خودم جلوش رو میگیرم. بذار هممون با آرامش زندگی بکنیم. این چیزیه که بیشتر از هر چیزی بهش نیاز داریم. نورسما میگه تو از قبل رفتی توی تیم اون. تو الان روبروی من هستی. فراز میاد و فاتح بهش میگه بیا میخواستیم حرف بزنیم که نشد. خدا کمکت کنه. صبح نیلای و مصطفی راجع به دیشب صحبت میکنن و مصطفی میگه اون فاتح و دعا رو به سمت خودش کشونده. تو مراقب باش سمت اون نری. خواهرم اذیت نشه. نیلای میگه تو به اون جبهه همیشه نزدیکتر بودی. تو باید مراقب خودت باشی. اگر اینجا دوست نداری بمونیم خونه بگیریم و بریم از اینجا. عمر به آذرخش زنگ میزنه و میگه سریع به دعا خبر بده. مته خان هم میاد دنبال تو. سلماس خانم به آذرخش اصرار میکنه که یه لباس سفید بپوش برای عقد. قبل از اینکه نورسما و فراز برن سر سفره صبحونه، فراز به نورسما میگه من امروز میرم خونه مامانم. تو هم ببین اگر نمیتونی خونه مادر من زندگی کنی، یه خونه جدید بگیریم. چون امروز آخرین باری هست که من سر سفره بابات میشینم. اون نمیخواد ما توی این خونه باشیم. این خونه دیگه برای من تموم شده. چه تو بیای چه نیای. آذرخش به دعا زنگ میزنه و جریان عقدشون با عمر رو تعریف میکنه و از دعا میخواد که به خاطر شلوغ نشدن فعلا به کسی چیزی نگه. ایشیل به عبدالله خان میگه عزیزم اون ست جواهرات که برام خریده بودی یکم برای مصرف روزانه زیاد بود. فروختم و طلای معمولی خریدم. عبدالله خان میگه تو هر چیزی میخوای بهم بگو و بخر. اگر نمیتونی با مشکلات این خونه هم کنار بیای میریم خونه خودمون. ایشیل میگه نه عزیزم من از پس مشکلات برمیام. با نورسما هم کنار میام. دعا وقتی میاد سر میز صبحونه طاقت نمیاره و جریان ازدواج عمر و مادرش رو مطرح میکنه. نورسما خوشش نمیاد و نیلای میگه خب دارن ازدواج میکنن آبجی ببین پا قدمت خوب بوده. نورسما میگه معلومه که باید ازدواج کنن. شکم آذرخش خانم بالا اومده. اگر عموم و آذرخش خانم بدون ازدواج بخوان بچه رو بزرگ کنن غیر عادیه. چرا میخواین اینجور چیزا رو عادی سازی کنین؟ دعا میگه نورسما واقعا برات متاسفم. کسی رو پیدا نکردی امروز باهاش دعوا کنی؟ تیکه انداختن به مامان منو شروع کردی؟ اون زنی که میگی قبل از ازدواج بچه دار شده زمانی که مادر تو رو از خونه بیرون کرده بود در خونش رو به روی تو باز کرد. تازه برای اولین بارت هم نیست. زشته به خدا. فراز میگه دعا اشتباه نکن. من کاری که آذرخش خانم در حقمون کرد رو فراموش نکردم. دعا میگه که اینطور پس به نورسما هم یادآوری کن. صحبت سر کار رفتن مصطفی میشه و مصطفی مخالفت میکنه و ایشیل میگه راحتش بذارین. الان اینطوری راحته. عبدالله خان میگه تو این خونه دیگه نمیخوام کسی زیرا به کسی رو بزنه و اشتباهات گذشته رو بخواد به رخ کسی بکشه. اگر میتونین با آرامش زندگی کنین. اگر نمیتونین در اونجاست. ایشیل میگه عزیزم فکر نمیکنم بعد از دیشب کسی بخواد این کارو بکنه. عبدالله خان میگه مگه نه نورسما؟ ایشیل به حیات دستور میده که خوراکیای سالم برای اومدن دوستم آماده کن و مردا میرن سر کار. مته خان با 2 دسته گل یکی برای سلماس خانم و یکی هم دسته گل عروس برای آذرخش میاد و آذرخش رو به همراه خودش میبره. دوست ایشیل اومده توی حیات و داره پذیرایی میشه. از خونه تعریف میکنه و دعا میاد و با همدیگه آشنا میشن و ایشیل تعارفش میکنه که بشینه ولی دعا میگه نه برم که دیر میشه. ایشیل به دوستش میگه این دختر آذرخشه. رابطمون همیشه خوب بوده. دوست ایشیل میگه من دوست دارم دختر ابو رو ببینم. ایشیل میگه بی خیال بابا. میری میاد و سلام علیک میکنه و میگه ببخشید یکم لباسم شیری شده معذرت میخوام. صندلی رو میکشه و میشینه. ایشیل بهش میگه چند وقت نتونستم اصلی رو ببینم. میخوایم تنها بمونیم. میری بهش بر میخوره ولی قبول میکنه و میره. ایشیل به دوستش میگه این هم دختر خاله آذرخشه. پرستار بچه شوهرم هست. باور کن اینجا خیلی پر از جمعیته. دوستش میگه تو باید این شاخه ها رو یه کمی هرس کنی. اونایی که خوبن بمونن، اونایی که به درد نمیخورن و بفرست برن. ایشیل میگه یه چیزایی توی ذهنم هست. نیلای میاد پیش نورسما و یکم از مصطفی گله میکنه و میگه خب یکم خواهر و برادرش بهش برسن. شماها کمک کنی. من یه بچه هم دارم باید به فکر اون باشم. عمر و دعا دارن میرن به سمت خونه آذرخش که سلماس خانمو با خودشون بردارن ببرن. مته خان میاد توی پمپ بنزین که بنزین بزنه و
آذرخش میگه به خاطر بارداری مجبورم برم دستشویی. یه پسری میاد از متخان پول درخواست میکنه برای غذا خریدن و بهش میگه ماشینت خیلی خفنه، باید بهم پول بدی. متخان میگه برات غذا میخرم ولی پول بهت نمیدم و ممانعت میکنه و پسرم چاقو رو فرو میکنه توی شکم متخان. آذرخش میاد بیرون و شروع میکنه به داد زدن و میگه آمبولانس خبر کنی. به عمر هم زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه و میگه سری بیا. متخان توی همون حال بعد به آذرخش میگه اسم داداشمو بذارین متخان که بابام به یادم بمونه. عمر پریشون شده و دعا به فاتح زنگ میزنه و میگه شما برین بیمارستان. فاتح میاد خبر رو به پدرش میده و با همدیگه قرار میشه برن بیمارستان. آمبولانس و عمر با همدیگه میرسن و متخان رو بلند میکنن و میبرن. مری میره توی اتاق ایشیل و میگه میشه یکم با هم حرف بزنیم؟ یکم قبل مثل خدمتکار با من رفتار کردی. ایشیل میگه تو انگار منو با پنبه خانم اشتباه گرفتی عشقم. اگر کاری کردم که باعث شده این فکر رو بکنی ناراحت میشم. من نمیدونستم ناراحت میشی. به نظرم تو هم زودرنج شدی. مری میگه ایشیل من تو این خونه برای تو تهدید نیستم. ایشیل میگه تو تهدید باشی؟ مری جون ما دوستای قدیمی هستیم. من بهت حسادت نمی کنم. این دفعه که دوستم اومد میگم بیای پیش ما بشینی. یوسف به دستور عبدالله خان به ایشیل زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه. ایشیل به مری میگه من میرم تو اینجا بمون بقیه رو مدیریت کن. نمیتونم با همه کلنجار برم. مت خانم میبرن توی اتاق عمل و عمر و آذرخش هم خیلی پریشون هستن. فاتح و عبدالله خان هم سر میرسن. مری میره جریان رو برای نورسما و نیلای تعریف میکنه و نیلای میگه تو از بچه‌ها مراقبت کن. اگر چیزی شد بهت خبر میدیم. سویلای به آذرخش زنگ میزنه و میگه مادرتون نگران شده. شماها کجایین؟ آذرخش بهش میگه از مامانم دور شو. متخان چاقو خورده. ما هم توی بیمارستانیم. ولی تو یه جوری سر مامانم رو گرم کن و واقعیت رو بهش نگو. نورسما به فراز زنگ میزنه و فراز و آسوده هم میرن به سمت بیمارستان. فاتح رفته کلانتری و شکایت کرده و از طریق دوربینا پسره رو پیدا کردن و فاتح میخواد تنهایی با پسر صحبت کنه که اونجا بهش اجازه نمیدن. لمان و کایهان هم متوجه شدن و اومدن بیمارستان و لمان داره بیقراری میکنه. همه توی بیمارستان جمع شدن و عمر وقتی بیقراری لمان رو میبینه میره بغلش میکنه و با همدیگه گریه میکنن. مری که خونه مونده پیش بچه ها به دعا زنگ میزنه و احوال متخان رو میپرسه. مصطفی میاد توی اتاق مری و میگه چرا هیچ کس نیست؟ بقیه کجا هستن؟ مری یه دفعه میترسه و میگه نمیدونم. مصطفی میگه تو چرا با من اینطوری رفتار میکنی؟ فقط تو این خونه منو درک میکردی. الان داری منو تنها میذاری؟ مری میگه مصطفی تو تنها نموندی. یه نگاهی به خانوادت بنداز. مثل پروانه دورت میچرخن. تو ترجیح میدی که تنها بمونی. مصطفی میگه من صمیمیت الکی اونا رو نمیخوام بلکه دوستی واقعی تو رو میخوام. مری وقتی که میبینه حیات داره رد میشه میگه آبجی حیات بیا ببین بچه آروغ داره یا نه. مصطفی میره بیرون و حیات متوجه قضیه شده و میگه باهات کاری کرد؟ با منم خیلی بد رفتاری میکنه. مری میگه نه ولی یکم استرس گرفتم. فاتح میاد بیمارستان و جریان رو برای پدرش تعریف میکنه که پسر دستگیر شده. دکتر میاد بیرون میگه عمل موفقیت آمیز بود. حال بیمار خوبه. 5 بار چاقو خورده ولی زخمش عمیق نبوده. به ارگانهای بدنی صدمه نخورده. بیهوشیش تموم بشه میبریمش بخش. همه خیلی خوشحال میشن و همدیگر رو بغل میکنن. نورسما به لمان میگه همیشه اینا توی هر قضیه‌ای دست دارن. حق با مامانم بوده زنمون. لمان میگه اگر بلایی سر پسرم بیاد پدرشون رو در میارم. نیلای میگه نمیدونم خدا چطور میتونه نشون بده که مخالف ازدواج عمو و آذرخش خانومه. اون روزم قیامت به پا شد ولی اونا نفهمیدن. عمر و آذرخش خیلی خوشحالن و با هم میخندن. نورسما به نیلای میگه تو با ایشیل برو خونه. ایشیل توی راه سعی میکنه با نیلای ارتباط برقرار کنه و میگه تو چرا با من اینجوری هستی؟ حالا اونا به خاطر مادرشون داغ دارن ولی رابطه ما بد نشه. نیلای میگه من هیچ وقت به نورسما خیانت نمیکنم. ایشیل میگه آسیبی از من به تو نمیرسه. کاملا برعکس برات فایده هم دارم. مصطفی هم هر چقدر بگرده کسی رو مثل تو پیدا نمیکنه. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. فاتح میان خونه آذرخش رو به سویلای میگن تو برو. سرماز خانوم میگه چیو دارین از من مخفی میکنین؟
فاتح میگه ما چیزی رو ازتون مخفی نمی‌کنیم که. زلماس خانم میگه تو چی میگی؟ چیزایی که یه زمانی مخفی کردی از اینجا تا آسمون قد میکشید. مگه امروز قرار نبود ما به مراسم عقد بریم؟ نکنه رفتیم و من باز قاطی کردم. کم کم جریان رو بهش میگن و زلماس خانم میگه پس بریم بیمارستان. دعا میگه الان رفتن ما فایده نداره و فاتح هم میگه عزیزم فردا میبریمش بیمارستان، مشکلی نیست. دعا مادر بزرگشو میبره که بخوابونه. نیلای میره جریان رو به مصطفی بگه، میبینه یه سینی تخمه خورده. وقتی جریان چاقو خوردن رو بهش میگه، اول مصطفی ناراحت میشه و بعد میگه آره دیگه چون من دیوونه هستم نخواستیم به من بگین. انگار که عادت کردیم به این اتفاقات. خانوادگی همش تو دردسر میافتیم. کسی نمونده که بلایی سرش نیاد. ببینیم نفر بعدی کیه. فراز میاد خونه مادرش و جریان تصمیمش در مورد زندگیش و نورسما رو تعریف میکنه. آسوده به گوکان میگه پسر من احمقه ولی تحمل این سختیارم نداره. سوتاب با هالوک نشستن صحبت میکنن و از اینکه از ببو خبری نشده ناراحته. ذوالفقار برگشته خونه و نیلای هم جریانات این چند روز رو براش تعریف میکنه. لمان بعد از دیدن پسرش با کایهان و آذرخش میرن خونه. عمر پیش پسرش میمونه. عبدالله خان از نیلای میپرسه به مصطفی گفتی؟ نیلای میگه با آرامش بهش گفتم ولی انگار زیادم براش مهم نبوده. بعد به تخمه خوردن ادامه داد. عبدالله خان از مری میپرسه تو چرا امروز نیومدی بیمارستان؟ مری میگه خب من تو خونه بودم. پیش بچه‌ها بودم داشتم کارمو انجام میدادم. ایشیل به نورسما میگه فراز کجاست؟ ندیدمش. نورسما میگه به تو چه؟ مری و عبدالله خانم ازش میپرسن شوهرت کجاست؟ نورسما میگه رفته خونه آسوده خانم. ایشیل میگه خب خسته شد بیچاره. من به شماها گفته بودم هر روز دعوا میشه آدم تا یه جایی تحمل میکنه. عبدالله خان میگه دخترم یعنی چی؟ نباید از هم جدا باشین. تو هم باهاش میرفتی. نورسما میگه تا وقتی که حس کنم تو این خونه بهم نیازی هست نمیرم. ایشیل پوزخند میزنه. نیلای میره مصطفی رو برای شام صدا میکنه و با هم دیگه بحثشون میشه و با ناراحتی میاد سر میز و شروع میکنه به گریه کردن و میگه سرم داد میزنه. دیگه خسته شدم. صبر منم یه حدی داره. عبدالله خان میخواد بره پیش مصطفی که نیلای ازش میپرسه بابا باید یه چیزی رو بدونم. اگه نفهمم دیوونه میشم. اون شب تو این خونه چه اتفاقی افتاد؟ عبدالله خان به مری نگاه میکنه و میگه هیچی نشده. بعد از رفتن عبدالله خان ایشیل میگه عزیزم تو هم از هیچ چیزی خبر نداری. نیلای میپرسه تو چیزی میدونی؟ ایشیل به مری نگاه میکنه و میگه نه جانم همینجوری گفتم. نورسما بهش میپره که از حرف مفت نزن. عبدالله خان میره با مصطفی صحبت میکنه و میگه چرا اینقدر سر نیلای داد و بیداد میکنی؟ تو این خونه همه به خاطر رفتارت کوتاه اومدن ولی تو دیگه داری زیاده روی میکنی. اینجوری نخند. از قصد داری این کارا رو میکنی؟ ممکن بود متخان بمیره. دوست داشتم تو هم به عنوان فرزندم امروز کنارم باشی ولی نتونستیم بهت بگیم. مصطفی میگه شما چرا اینقدر میترسین که من دیوونه بشم؟ تو هر چی میخواستی مگه نشد؟ مامانم مرد. اون زن همراهت بالا تو اتاق مامانم زندگی میکنه. آذرخش میاد خونه و یکم راجع به قضایای روزشون صحبت میکنن و میگه مگه ما روانشناس کسی هستیم؟ اون اتفاق بیریل، این اتفاق این. نمیتونیم که از همه چیز بگذریم. این کار عدالته. عبدالله خان عصبانی میاد سر میز شام و میگه ولش کنین. انقدر لوسش نکنین. اونم سر و سامونی به زندگی خودش بده. مری میگه عبدالله خان بهتر نیست با دکتر صحبت کنین؟ یعنی اینکه بدونین چجوری باید باهاش رفتار کنین. عبدالله خان میگه مری شما دخالت نکنین. من خودم حل میکنم. نیلای باز میگه تو این خونه یه چیزی رو از من مخفی میکنین. به زودی متوجه میشم. نورسما میگه من سیر شدم و از سر میز میره. ایشیل میگه این دختره فقط میخواد با من لج کنه که اینجا مونده. حتی حاضر با شوهرش رابطه‌شو به هم بزنه. عزیزم بهتر نیست ما یه کاری بکنیم؟ مری و نیلای با هم نظرن که ما دخالت نکنیم بهتره. نورسما میره توی اتاقش و به فراز زنگ میزنه و میبینه فراز رفته بیرون. میگه تو داری به زندگی سابقت برمیگردی؟ فراز میگه اومدم بیرون فکر کنم که چرا باید امشب از زنم جدا بخوابم. یکم راجع به این قضایا صحبت میکنن و شب بخیر میگن. دو فاتح اومدن خونه و دو میره به مری سر میزنه و متوجه ناراحتی مری میشه. بهش میگه نکنه مصطفی کاری کرده. مری میگه نه مربوط به اون نیست. ایشیل یکم عجیب و غریب شده. ایشیل داره از اونجا رد میشه و گوش وای میسته.
مری جریان دوست ایشیل رو تعریف میکنه و میگه از وجود من تو این خونه داره اذیت میشه، یا اینکه من اینطوری حس میکنم. همش تظاهر میکنه. پیش همه یه جوره، وقتی تنهاست یه جور دیگه ای رفتار میکنه. من اگر ببینم اینطوری پیش میره با عبدالله خان حرف میزنم. کسی نمیتونه با من اینطوری رفتار کنه، مخصوصا ایشیل. ایشیل وقتی این حرفا رو میشنوه پیش خودش میگه یه کاری میکنم که این حرفاتو پس بگیری. ویزای رفتنش رو از من گرفتی مری. عمر زنگ میزنه به آذرخش و حال آذرخش و بچهش رو میپرسه و آذرخش هم جریان این که متخان موقع چاقو خوردنش گفته بوده اسم منو روی بچه بذارین رو تعریف میکنه و عمر خیلی پریشون میشه. سر میز صبحونه خونه عبدالله خان یکم راجع به متخان صحبت میکنن و فاتح از حال برادرش میپرسه و مصطفی میگه اگر باز میخواین بگین که سر کار بیام نمیام. ایشیل میگه خب اینجور چیزا نرماله، یه مدت فکر میکنم بیشتر هم دیگر رو درک کنیم. مصطفی میگه این روزا توی حیات حالم بهتر میشه. ایشیل به عبدالله خان میگه این حیات رو هیچکس بهش رسیدگی نمیکنه، کی مسئولشه؟ نورسما میگه مسئولش ذوالفقاره، تا جایی که از دستش بر بیاد بهمون کمک میکنه. مصطفی میگه ذوالفقار جز تو غیبت کردن تو چیز دیگه‌ای کمک نمیکنه. اون رو اخراج میکنم، کم مونده. نیلای میگه اگر کسی با ذوالفقار کاری داشته باشه با من طرفه، دیگه در این حدم کوتاه نمیام. عبدالله خان میگه آروم باش دخترم، کسی با ذوالفقار کاری نداره. نورسما تو هم با شوهرت حرف بزن، نمیشه که زن و شوهر توی خونه‌های جدا باشن. نیلای میگه چرا نمیشه؟ آذرخش و عمو عمر تصمیم گرفتن بچه‌شون رو توی خونه‌های جدا بزرگ کنن. مد جدید اینه. دعا میگه نیلای من به تو چی گفتم؟ نیلای میگه حرف اشتباهی زدم، افترا زدم. ببو زنگ میزنه به کایهان و میگه امروز بیاین دفتر که قرارداد ببندیم. آذرخش میاد بیمارستان و با عمر راجع به این صحبت میکنن که اون بچه باید مجازات بشه. نیلای و نورسما راجع به این صحبت میکنن که باید برای متخان دعاخونی را بندازن و ایشیل میاد میگه هر وقت این خانواده کنار هم جمع میشن اتفاقات بزرگی میفته. هیجان زده شدم. نورسما به ایشیل میگه تو میخوای همینجوری بیکار بگردی؟ نمیخوای بری سر کار بعد از ازدواج با بابام؟ ایشیل میگه عروس خونه‌دار آسوده خانمو نگاه کن. مگه تو زن شاغل شدی که منو قضاوت میکنی؟ تو هم با کارم قلب مامان عزیزت رو نشکستی؟ نورسما برانگیخته میشه و مری میگه من برم به آلف سر بزنم. ایشیل میگه برای اینکه نخوای تایید کنی فرار میکنی. مری میگه من میرم پیش بچه، میرم سر کارم. حالو که از کایهان با خبر میشه که برای قرارداد باید برن و به سوتاب زنگ میزنه و جریان رو تعریف میکنه. ذوالفقار توی حیات به نیلای میگه من شنیدم که گفتن میخوان اخراجم بکنن. واقعا دلم شکست، برام سنگین بود، منم انسانم. نیلای میگه یه گوشه در باشه یکیش دروازه. سوتاب به دخترش زنگ میزنه و میگه داره برای قرارداد میره و نیلای میگه منم با ذوالفقار میام. وقتی میره به مصطفی خبر بده، مصطفی بهش میخنده و میگه این که میخوای با مامانت مشهور بشی از کجا میاد؟ خدا رو شکر که یکی مثل من رو پیدا کردی که تو هم مثل مامانت به کاباره ها کشیده نشی. نیلای خیلی ناراحت میشه و میگه به هیچ وجه این حرفاتو فراموش نکن، چون من نمیذارم تو دنیا و آخرت فراموش کنی مصطفی. میره میشینه توی اتاق نشیمن و شروع میکنه به گریه کردن و ایشیل میاد دلداریش بده ولی نیلای میخواد ردش کنه. ایشیل میگه تو دل به نورسما خوش کردی؟ اون یکم از مصطفی بهتره. یه روز شده بیاد پیشت بگه چته؟ مصطفی مریضه که مریضه، تو هم پرستار اون نیستی. واقعا دل من به حالت میسوزه، طاقت نمیارم. ولی یه چیزی بهت بگم نیلای، مراقب مریم باش. به نظرم خیلی خوشنیت نیست. انگار به تو هم حسادت میکنه. همش انگار تو رو تحت نظر داره. قبلا با مصطفی خیلی صمیمی بودن، چرا الان نیستن؟ نیلای میگه چون که مصطفی نمیخواد، به خاطر همین با هم صمیمی نمیشن. ایشیل میره تو اتاق آلو و میبینه مری سرگرمه. میره زیر زمین تو اتاق مری و کلید اتاقش رو بر میداره. عمر به آذرخش میگه پدر مادر اون پسره میخوان با ما حرف بزنن، ولی من نمیتونم اینو به لمان بگم. بیا با هم دیگه بریم ببینیم چی میگن. ایشیل کورایو خبر کرده و کلید اتاقو بهش میده که براش یه دونه یدک بسازه. پدر و مادر اون پسره با آذرخش و عمر صحبت میکنن و میخوان که اینا از شکایتشون صرف نظر کنن و میگن بچه ما اینطوری نبود، انقدر توی اتاقش مون افسردگی گرفت و اینطوری شد.
عمر هم قبول نمیکنه و میگه من درکتون میکنم، ولی ممکن بود پسر من به خاطر این اتفاقات الان زنده نباشه. از شکایتم صرف نظر نمیکنم. آذرخش میگه مشخصه که پسرتون پتانسیل ارتکاب جرم رو داره. اگر جلوش رو نگیرین همینطوری ادامه میده. عبدالله خان فراز رو صدا میکنه تو دفترش رو، راجع به جدا موندنشون صحبت میکنه و میگه اگر افسار زندگیت رو دست نورسما رها کنی بیچاره میشی. خانوادت رو مدیریت کن. سوتاب توی استودیو یک کلیپ آزمایشی ضبط میکنه و قرار میشه که قرارداد ببندن. آسوده به آذرخش زنگ میزنه و میگه میدونم که خیلی وقت با هم همکاری نداشتیم، ولی اگر تو مایل باشی میخوام راجع به این اتفاقاتی که برای متخان افتاد برنامه ضبط کنیم. آذرخش میگه من فعلا توی شرایط روحی مناسبی نیستم. الان نمیتونم این کارو بکنم، اما اگر شما فکر میکنین که کس دیگه ایمیو میتونین جایگزین کنین من مشکل ندارم. آسوده میگه نه، ما این کارو با هم شروع کردیم، به کس دیگه ای هم نمیسپرمش. تو به خودت بیا، دوباره حرف میزنیم. کورای کلیدو برای ایشیل میاره و میگه باقی پولم رو هم میخواستم ازتون بگیرم. ایشیل بهش میگه تو چرا انقدر عجله داری؟ صبر کن من حلش میکنم. تازه به یه نفر پول دادم. بعدم میاد توی اتاق مصطفی و میبینه که مصطفی خوابش برده. کنترل و آروم از لای انگشتاش بیرون میکشه و تلویزیون رو خاموش میکنه. موقع رفتنم در رو میکوبه به هم که مصطفی بیدار بشه. بعدم میاد توی اتاق آلو و میبینه مری داره پوشک آلو رو عوض میکنه. به مری میگه اینجا چرا انقدر بوی بد میاد؟ بوی مطبوع بچه است. انگار خودت هم بو گرفتی. بیا برو یه دوش بگیر. مری هم به بوی خودش شک میکنه و متقاعد میشه که بره دوش بگیره. مصطفی تمام اتاقش رو به خاطر پیدا کردن کنترل میگرده و میاد به ایشیل میگه کنترل کجاست؟ ایشیل میگه نمیدونم کجاست. میخوای من پیداش کنم یا میخوای برو تمام اتاقا رو بگرد؟ مصطفی عصبانی میشه و میره دونه دونه اتاقا رو میگرده و میرسه به اتاق مری. میره داخل اتاق مری و شروع میکنه به گشتن و ایشیل هم در اتاق رو میبنده و قفل میکنه. نیلای توی حیاط با بچهش داره وقت میگذرونه که ایشیل میاد بهش میگه مصطفی کجاست؟ من یکم پیش از جلوی در اتاقتون رد شدم، در باز بود ولی داخل نبود. فکر کردم با تو اومده توی حیاط، خوشحال شدم. نیلای نگران میشه و میگه تو پیش بچم بمون، من برم بگردم ببینم کجا رفته، چون که توی وضعیتی نیست که تنهایی جایی بره. نیلای میره همه اتاقا رو دنبال مصطفی میگرده. مصطفی میخواد در رو باز کنه ولی نمیتونه. مری از همون میاد بیرون و میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ مصطفی میگه در قفله، نمیتونم برم، کنترلم هم گم کردم. مری داد میزنه که فوراً برو بیرون، چه کنترلی؟ نیلای میرسه به اتاق مری. ایشیل با آرامش داره قهوه‌شو میخوره و از نقشه‌ای که کشیده لذت میبره. نیلای داره پشت در اتاق مری داد و بیداد میکنه که چرا درو باز نمی‌کنی؟ دعا میاد میگه چی شده؟ نیلای میگه مصطفی و مری دارن با هم حال میکنن، فهمیدی؟ مری کلیدو پیدا میکنه از توی کشو، به مصطفی میگه بیا برو کنار و درو باز میکنه. نیلای وقتی که مصطفی رو توی اتاق میبینه و مری رو هم با حوله حموم قاطی میکنه و میگه خدا جفتتون رو لعنت کنه. مصطفی برات متاسفم. مری هرچی سعی میکنه بهش بگه که هیچ چیزی نشده باور نمیکنه و مصطفی میگه مری منو توی اتاق حبس کرد. مری با چشمای گشاده و نیلای هم عصبانی نگاهش میکنن. دوستان عزیزم، اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.